شما با سلام و تشکر از همه شما و محبت بی‌دریغتون ترجیح میدم در آغاز صحبتم به زنان آزادی که در سراسر جهان برای برابری و رهایی مبارزه کردند ادای احترام کنم و به زنان ستم دیده میهنم درود بفرستم. زنانی که تاکنون ده‌ها هزار تن از اونها شهید راه آزادی شدند و اجازه میخوام که در همین جا در رأس این فروغ‌های جاویدان ملت ایران از شهید اشرف رجوی یاد کنم. زنی که در زندان شاه در اثر شکنجه شنوایی یک گوشش را از دست داد و آثار زخم‌های زیادی بر بدن داشت، اما در حاکمیت آخوندی خمینی و لاجوردی اون رو به شهادت رسوندند و از پیکر بیجانش هم در نگذشتند. دشخیمان در برابر سایر زندانیان اوین پیکر بیجانش رو مسله کردند. سلام بر اشرف و بر همه پرچمداران و شهیدان راه آزادی. بله، این رنج‌ها و این خون‌ها بهای آزادیه. همون کشاکش بی‌امانی که به فلسفه بودن یا نبودن فرزند انسان معنا میده. همون نغمه آزادی نوع بشر که به رغم جباران ستمگر هرگز خاموشی نمیپذیره. همون آه شرربار سرکوب شدگانی که بنیاد ستم رو زیر و رو میکنه. زنان نخستین سرکوب شدگان تاریخند که علاوه بر تحمل ستم سیاسی، اقتصادی و اجتماعی کفاره گناه زن بودن رو هم باید بپردازند. اگه زنان نیمی از تمامیت انسان‌های روی کره زمینند، پس ستم جنسی و فرهنگ مبتنی بر اون بلافاصله روی نیمه دیگر یعنی همه مردان بازتاب داره و مرد رو هم در بند و آلوده نگه می‌داره. یعنی که آزادی قطعی و نهایی فرد و اجتماع انسانی در گرو آزادی زن سرکوب شده است. یعنی ستم جنسی همه پهنه‌های دیگه وجود و فعالیت انسان رو در بر میگیره. شاعر بزرگ ایران سعدی چه خوب گفته که بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار دگر عضوها را نماند قرار. تاریخ از بردگان خیلی صحبت کرده و در مورد جشن‌هایی که به سبب آزادی اونها برپا شده فراوان سخن گفته، اما از برده‌ها یعنی از دردمندترین و ستمکشترین بخش اجتماع انسان کمتر صحبت شده. و ما امروز جمع شدیم تا صدای گم شده در آوار قرنها و هزارهای سرد و خاموش رو به گوشها برسونیم. صدای زنان، صدای سرکوب شدگان. تاریخ بشر از یک سو تاریخ دست یافتن به آزادیه، اما از طرف دیگه تاریخ غم‌انگیز ستم هاست. اگرچه آدمی تونست خودش رو از اسارت مطلق طبیعت به تدریج رها کنه، ولی خیلی زود به اسارت هم نوع خودش در اومد و به این ترتیب تاریخ با ستم انسان بر انسان آغاز شد.
در تراژدی بزرگ بردگی که نرونها و فرعونها اون رو کارگردانی می‌کردن، صدای سرکوب شدگان در صفیر تازیانه ها گم شده بود. اون چه بود؟ صدای زنجیرها بود و عصر سیاه بردگی که تا مغز استخوان‌ها رو سوخت کرده بود. آیا انسان تا ابد محکوم این سرنوشت کور خواهد موند؟ پاسخ این سوال رو مردم ناصریه در اون روز از مسیح شنیدند که چنین می‌خروشید: مرا فرستاد تا شکست دلان را شفا بخشم و تا کوبیدگان را آزاد سازم. پیام مسیح ترجمان روشن این تقدیر هستی شناسانه بود که میتوان و باید بر اسارت و بردگی شورید. قیام اسپارتاکوس هم بی تردید از این باور نشأت می گرفت که اسارت هرگز ابدی نیست و آزادی سرانجام دست یافتنی است. اگرچه اون و یارانش می دونستند که حداقل برای اونها آزادی جز بر بالای صلیب‌ها متصور نیست. اسپارتاکوس در آستانه آخرین نبرد خطاب به یارانش گفت: دوستان، ما راه‌های درازی را با هم پیمودیم. می‌خواستیم به سرزمینمان برویم و آزاد زندگی کنیم، اما فردا باز هم باید بجنگیم. شاید برای ما در این جهان جایی وجود نداشته باشد. و روز بعد از روم تا کاپوا 6000 برده به صلیب کشیده شدند و این بهای آزادی بود. ولی از اون پس صدای سرکوب شدگان فریادی شد که در همه جا طنین انداخت و پایان عصر بردگی رو نوید داد. بله، تاریخ اگرچه با ستم و رنج و خون همراه بوده، ولی در نهایت جز سرگذشت شیرین و شکوهمند رهایی چیزی در انتظارش نیست. روزگاری دنیای ما عرصه تاخت و تاز جبارانی مثل آتیلا، چنگیز و هیتلر بود. ولی در دوران آگاهی مناسبات ملت‌ها و همبستگی تمدن‌ها راه رو بر چنین گردنکشانی بسته. حرکت تاریخ هیچ وقت متوقف نشده و بشریت با جدال مستمر علیه تمام موانع حریت خودش رو از اسارت مناسبات کهن رها کرده و جلو رفته. با وجود این واقعیت اینه که یک صدا و تنها یک صدا در اعماق خفته تاریخ همچنان بی‌پاسخ مونده: صدای برده ها، صدای زنان، صدای جنس تحت ستم. ستم جنسی اونقدر عمیق بود که کسی وجودش رو باور نداشت. ستم جنسی ستم شمرده نمیشد. گویی طبیعت زندگی برای زنان نمیتونست غیر از این باشه. من یک زنم، زنی که از آغاز با پای برهنه آتش تند زمین را در پی قطره آب در نوردیده است. زنان در حقیقت 2 بار به بردگی رفتند. یک بار به خاطر زن بودن و یک بار همراه سایر بردگان و سایر سرکوب شدگان و به همراه تمامی انسان‌هایی که در تمام طول تاریخ به اسارت و بهره کشی کشیده شدند. بله، پای زنان رو در همه زنجیرهای اسارت میشه دید و صدای سرکوب شدگان رو در فریاد پنهان زنان میشه شنید. سیمون دوبوار درباره ریشه دیرینی ستم میگفت: همه طبقات اجتماعی تحت ستم زمانی نبودند. آنها
بعداً به وجود آمدند، ولی زنان پیوسته بودند. آنها به سبب ساختار فیزیولوژیک خود زن هستند، اما تنین خود به خودی زن در گوش مرد آهنگی دشنامگونه دارد و در ذهن او آمیزه‌ای از بهره‌وری جنسی و تحقیر است. بله، داستان زن داستان یک تراژدی ناپیداست. تراژدی ستمیه که تمام تار و پود زندگی و تمام هستی زن رو در نوردیده. رشته‌ای که زنان رو به ستمگران همیشگی اونها پیوند میده با هیچ رشته دیگه‌ای قابل مقایسه نیست. این اولین بردگان روی زمین حتی در خواب هم به نفی و حذف ستمگران خودشون فکر نمی کنند. و تراژدی وقتی به اوج خودش میرسه که اونها گمان میکنند این اسارت ازلی و ابدیه. ولی باید بگم که متاسفانه وضعی بدتر و دردناکتر از این هم وجود داره و اون تراژدی زنان در میهن اسیر ما ایرانه. تراژدی زنان در حاکمیت آخوندهای ضد بشر که نه تنها زن رو برده ازلی و ابدی میدونند، بلکه هویت انسانیش رو هم نفی میکنند. اما مگه میشه از زنان و جنبش برابری صحبت کرد اما از ارتجاع و بربریت زن ستیز حاکم بر ایران حرفی نزد؟ اما سوال اینه که از کجای این تراژدی تلخ و سنگین بگم؟ از صدها زنی که هر روز در خیابونها مورد حمله قرار میگیرند، یا از اونا که دستگیر میشن و شلاق میخورن، از زنان شریفی که به خاطر رنگ لباس یا پیدا شدن چند تار مو مجبورشون میکنن در برگه‌ای به روسپیگری اعتراف کنن، یا از زنانی که با شقاوت تمام اونها رو سنگسار میکنن. از اینا بگم، یا از تراژدی دختران 9 ساله که طبق قانون ملاها باید شوهر داده بشن، و یا از 12-13 ساله هایی که به مردان 50 ساله و 70 ساله فروخته میشن. نونهالان معصومی که زیر فشار جسمی و روحی پژمرده و پرپر میشن، و یا به انبوه قربانیان خودسوزی و خودکشی میپیوندن. حتما شما تراژدی رنج میلیون ها دختر قالیباف رو در ایران شنیدین. بیگاری در کارگاه های نمور آلوده، جایی که اونها به فلج و سیل و 10 عارضه دیگه مبتلا میشن و بهار زندگیشون رو در تار و پود قالی ها به جا میذارند. از اینا بگم، یا از انبوه زنان کارمند، معلم و کارگر که هزار به خاطر زن بودن از مشاغل خود اخراج شدند. از حماسه های مقاومت 10,000 زنی بگم که به خاطر تسلیم نشدن به استبداد سفاک آخوندی و روی آوردن به مقاومت به وحشیانه ترین صورت شکنجه و اعدام شدند. و یا از قساوت و سنگدلی دشخیمان حکومت آخوندی که مادران پیر، زنان باردار و دختران خردسال رو حتی بدون احراز هویت تیربارون کردند. و یا از داستان‌های مدهوش کننده ولی واقعی زنان جوانی که با وحشیانه ترین شکنجه ها در هم کوبیده شدند و در شب اعدام مطابق فتوای رسمی ملایان به اونها تجاوز کردند و قبل از تیربارون خونشون رو کشیدند. و بگذارید تأکید کنم که بدون شک نه مردم، نه تاریخ و نه خدا هرگز از این جنایات نخواهند گذشت و این جنایتکاران
به خاطر این استعدادهای زنده به گور و پرپر شده مورد بازخواست قرار خواهند گرفت. و اذا الموءودة سئلت بأی ذنب قتلت. و درود به این قهرمانان شهید و اسیر که به رغم همه وحشیگری مرتجعین هرگز تسلیم نشدند و دست از مقاومت برای آزادی بر نداشتند. زنانی که با پای سر در قفای آزادی دویدند و خود ناخدای زورق‌های آزادی شدند. و راستی که به گفته اشرف شهیدان جهان خبردار نشد که در این سالها بر مردم ایران و به خصوص بر زنان میهن ما چه گذشت. در آموزش‌های ملایان استنادات بسیاری وجود داره که برای توجیه دروغ پردازی‌های فراوون رژیم در زمینه‌های مختلف تصریح میشه که به 3 طایفه میشه دروغ گفت: 1 زنان، 2 کفار، 3 منافقین. اما اوج پلیدی آخوندهای ضد بشر اینه که جنایت‌های زنستیزانه و دعاوی ارتجاعیشون رو به اسلام نسبت میدن، در حالی که این جنایت‌ها و دجالگری‌ها فقط برای حفظ قدرت و ادامه حکومت اونهاست. پس گفته قرآن وای بر اونهایی که به دست خودشون چیزهایی رو می‌نویسند و میگن اینها از نزد خداست تا منافع حقیرشون رو به دست بیارند. فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله لیشتروا به ثمنا قلیلا. بله، زن ایرانی در برابر چنین هیولایی به مقاومت برخاسته، هیولایی که از اعماق قرون سر برآورده و موجودیتش به زنستیزی و آپارتاید جنسیه. هیولایی که فقط دشمن مردم ایران نیست، بلکه با بشریت، با تمامی بشریت سر جنگ داره و صلح جهانی رو تهدید میکنه. اما سوال اینه که آیا به راستی بنیادگرایی یک خطر و تهدید جهانی هست یا چنین نقشی نداره؟ واقعیت اینه که اختاپوس ارتجاع که قلبش در تهران میتپه چنگالهای خونینش رو در تمام کشورهای اسلامی و جوامع مسلمان کشورها فرو برده و به نخستین تهدید صلح در منطقه و جهان تبدیل شده. آخوندا با سوء استفاده از باورهای مذهبی بیش از 1 میلیارد مسلمون به توسعه طلبی و صدور بحران و تنش می‌پردازند. در کشورهای اسلامی دخالت می‌کنند، فتوای قتل اتباع خارجی رو صادر می‌کنند، به عملیات تروریستی در کشورهای مختلف دست می‌زنند، بودجه‌های سرسام‌آور برای تهیه انواع سلاح‌ها از جمله سلاح‌های کشتار جمعی به خصوص میکروبی و شیمیایی اختصاص میدن. برای دستیابی به سلاح‌های اتمی تلاش فراوون میکنن. این حقایق به وضوح نشون میده که هیولای فاشیسم مذهبی صلح جهانی رو تهدید میکنه و مقابله با اون بر عهده بشریت معاصره. و من در اینجا باز هم این نکته رو باید تصریح کنم که این مرتجعان که به نام دین مردم ایران و زنان ایران رو سرکوب میکنن و به صدور ارتجاع و تروریسم میپردازند، نه تنها هیچ ربطی به اسلام ندارند، بلکه اونها دین فروشند و برای مقاصد شوم ضد انسانی خودشون از نام اسلام سوء استفاده میکنند. دین اسلام دین صلح، دین آزادی، دین حریت و دین برابری انسانها
و دین عشق رحمت و رهاییه. اما سوال اینه که با این دشمن مشترک چگونه باید مقابله کرد؟ راه حل چیه و پرچم این مبارزه دست کیه؟ متاسفانه جامعه بین المللی هنوز نسبت به خطرات سازش با آخوندها حساسیت کافی نشون نمیده و آخوندها همچنان فرصت پیدا میکنند که از این گونه مماشات‌ها بهره برداری کنند. اونها از طریق باجخواهی تروریستی اصول اخلاقی و حتی سیاست دولت‌ها رو به گروگان میگیرند. حوادث ماه‌های اخیر یک بار دیگه نشون داد که اونها پیوسته در کشورهای منطقه دخالت میکنن و در کشورهای غربی با سوء استفاده از تسهیلات دیپلماتیک دست به ترور میزنن. 2 ماه پیشم برای 100مین بار تصریح کردند که فتوای قتل سلمان رشدی نویسنده انگلیسی فقط با ترور اون میتونه پایان بگیره. در برابر چنین رژیمی جز قاطعیت راه دیگه‌ای وجود داره؟ هرگز. این قاطعیت نه فقط یک وظیفه اخلاقی و انسانی بلکه یک ضرورت سیاسی و تاریخیه که آینده دموکراسی و توسعه و صلح به اون بستگی داره. اینجاست که مسئله زنان و جنبش برابری با مبارزه علیه ارتجاع و بنیادگرایی پیوند میخوره، چرا که زنان نه فقط پیشتاز جنبش برابری بلکه همچنین نیروی اصلی توسعه، صلح و عدالت اجتماعی هستند. در این زمینه در اسناد کنفرانس جهانی زنان در پکن هم به صراحت تاکید شده که بدون شرکت فعال زنان و بدون در نظر گرفتن نظریات آنها در تمام سطوح تصمیم گیری، اهداف برابری، توسعه و صلح غیر قابل تحققه. بله، نظر من بشریت تنها در صورتی از شر پدیده شوم ارتجاع و بنیادگرایی خلاص میشه که زنان نقش پیشتاز خودشون رو در این کارزار جهانی به عهده بگیرند و با استفاده از تمامی اشکال مبارزه دموکراتیک راه رو بر هر گونه مماشات و سازش با آخوندهای زنستیز و ضد بشر ببندند. به خصوص که مسئله بنیادگرایی نه تنها مهمترین مسئله سیاسی کشورهای اسلامیه بلکه مهمترین موضوع سیاست خارجی سایر کشورهاست. بنابراین اجازه بدین که از همه زنان و از همه خواهرانم در سراسر جهان بخوام که برای تشکیل یک جبهه متحد ضد بنیادگرایی به پا خیزند. جبهه‌ای متشکل از تمامی زنان و مردان انسان دوست و ترقیخواه که بی تردید به یاری زنان ایران، این قربانیان اصلی ستم و سرکوب آخوندها خواهد شتافت. پیشتازی زنان در مبارزه با بنیادگرایی چه تأثیری بر جنبش برابری زنان داره؟ در این زمینه میخوام تاکید کنم که پیشتازی زنان در مبارزه با ارتجاع و بنیادگرایی به طور مضاعف در خدمت جنبش هوادار برابری و ریشه‌کنی ستم جنسیه، چرا که راه ارتقا و جهش جنبش برابری زنان پیوند اون با یک جنبش مترقی سیاسیه، چرا که بدون شرکت زنان در قدرت سیاسی، بدون حضور زنان در رهبری و تصمیم‌گیری‌های کلیدی اجتماعی، بدون نقش جدی
و برابر اونها در مدیریت اقتصادی در جوامع و بدون مداخله زنان در سیاست بین المللی صحبت از برابری زن و مرد مفهومی نداره. برابری واقعی وقتی تحقق پیدا میکنه که زنان در بطن اصلی ترین مبارزه روز مسئولیت های کلیدی رو به عهده بگیرند. علاوه بر این برای واژگونی نظام تبعیض جنسی زنان باید برای یک دوران هژمونی سیاسی رو در دست بگیرند. هدف و مضمون هژمونی زنان تضمین برابری و ریشه‌کن کردن ستم جنسیه و نه تعویض مرد سالاری با زن سالاری. به همین دلیل تمامی الزامات و پیامدهاش خصلت رهایی بخش داره و فوران نیروهای آزاد شده در اثر رفع ستم جنسی میتونه بنبست‌های امروز جامعه بشری رو باز کنه و نظامی نوین رو در تمامی مناسبات انسانی چه در درون جوامع و چه در سطح بین المللی شکل بده. به این ترتیب زنان نشون خواهند داد که اگرچه در طی قرون و اعصار با سهمگین‌ترین ستم تاریخ مواجه بودند، ولی اینک در عصر شکوهمند رهایی زن اونها همه صدای سرکوب شدگان تاریخ رو به اوج می‌رسونند. بله، امروز صدای زنان یعنی صدای سرکوب شدگان، یعنی صدای کسانی که از هر نوع آزادی محرومند، یعنی صدای کودکانی که از حداقل حقوق و شرایط رشد هم بهره‌ای ندارند و محرومند، یعنی صدای فقیران و دردمندانی که در فقدان ابتدایی ترین نیازمندی‌های مادی و معنوی یک زندگی انسانی مینالند ولی صدای اونها به گوش کسی نمیرسه. بله، و به همین دلیل امروز این مسئولیت زنانه که علیه تمامی اشکال ستم برخیزند، بپاخیزند و با پایان دادن به ستم و نابرابری جنسی انسان زن و مرد رو با هویت انسانی خودشون یگانه کنند، بپاخیزند و جامعه انسانی رو حیاتی نو بخشند، بپاخیزند و بنیاد تمامی ستمها را براندازند، فلک را سخت بشکافند و طرحی نو دراندازند. حالا اجازه میخوام که اشاره کوتاهی به دستاوردهایی که زنان در جنبش ایران داشتن و در این مقاومت رو به دست آوردن از این فرصت کوتاه استفاده کنم و به اونها اشاره کنم. دستاوردهایی که در حقیقت متعلق به همه زنان و متعلق به جنبش برابریه و ما برای غنی کردنش به اندیشه و تجربه خواهرانمون در سراسر جهان چشم دوختیم. زنان ایران پس از 100 سال شرکت فعال در مبارزات اجتماعی با تهاجم دیکتاتوری مرتجعان حاکم بر ایران مواجه شدند. اما تنور کشیدن دیو ارتجاع و سخت‌تر شدن شرایط برای زنان ما تنها یک پیام و یک راه حل داشت: مقاومت تمام عیار، آری، سازش و تسلیم هرگز. به همین دلیل
زنان در مبارزه سیاسی فعالانه شرکت کردند، به دفاع از آزادی‌های دموکراتیک برخاستند و اکنون صدای رسای ملتی اسیر و سرکوب شده اما سرفراز و مقاوم رو فریاد می‌کنند و این زنان پیشتازند که اکنون مواضع کلیدی و رهبری کننده جنبش مقاومت رو در دست دارند. شما میدونید 52% پارلمان مقاومت رو زنان تشکیل میدند. ستاد فرماندهی ارتش آزادی بخش ملی ایران اساساً متشکل از زنانه و شورای رهبری مجاهدین که سازمان محوری این مقاومته تماماً از زنان تشکیل شده. زنان فرماندهی و مدیریت لایه‌های مختلف فرماندهی یگانه‌های رزمی و واحدهای فنی و تخصصی رو به عهده دارند. همچنین اونها سازمان کار سیاسی و مدیریت امور تشکیلاتی رو اساساً فرماندهی می‌کنند. امروز دیگه تقسیم کار مردانه و زنانه در جنبش ما با حضور این زنان و البته مردان آزاد و رها دیگه تبدیل به موضوع کهنه‌ای شده. ولی سوال اینه که ما چگونه تونستیم به چنین دستاوردهایی برسیم؟ 12 سال پیش جنبش مقاومت ما در مبارزه مرگ و زندگی با مرتجعان به ضرورت مسئولیت پذیری گسترده زنان رسید. ولی با وجود اینکه زنان ما در مبارزه با رژیم آخوندی گسترده ترین نقش‌ها رو داشتند، یک چیز راه رو بر تحول می‌بست و اون ناباوری بود. ناباوری نسبت به توانایی زنان. راستی که در داستان رهایی زنان تراژدی و قهرمانی به نحو عجیبی در هم آمیخته است. این احساس همیشگی من در برخورد با مبارزات زنانه. ببینید اندیشه مردسالار تا کجا در رگ و ریشه فرهنگ اجتماعی جای داره که حتی تمامی قهرمانی‌های زنان و خون ده‌ها هزار زن شهید هم کافی نبود تا دیوار ستم و تبعیض جنسی فرو بریزه. مسئله این نبود که زنان در طول تاریخ منشأ بسیاری از شگفتی‌ها نبودند. اصلا مسئله این نبود. بلکه مسئله همون مشکل باور نداشتن اونها بود. پس باید علیه این نابرابری شورید و در اینجا بود که به طور قطع و یقین به این نتیجه رسیدیم که از تغییرات تدریجی کاری ساخته نیست و باید شرکت زن در رهبری رو مسئلهش رو حل کرد و با شرکت زن در رهبری که این بن‌بست میتونه بشکنه. بله، در رویارویی مستقیم با ارتجاع حاکم ما باید از هر گونه آلودگی و اندیشه و ارزش‌های اونها تهی می‌شدیم و لاجرم باید قلب زن ستیزی مرتجعان، یعنی نفی هویت انسانی زن و نفی صلاحیت اون در رهبری رو در هم می‌کوبیدیم تا زنان بتونن سد تحقیر و ستم تاریخی رو در اعماق اندیشه خودشون در هم بشکنن و خودشون رو هم باور کنند. همچنین مردان در شایستگی زنانی که دوشادوش اونها برای آزادی جنگیدند تردید نکنند و اونها رو مثل یک انسان به رسمیت بشناسند. پس از اون که این تحول به صورت یک انقلاب درونی اذهان همه مجاهدین رو در نوردید، زنان ما طلسم ناباوری رو در هم شکستند. اونها نه به صورت تک ستاره‌های پراکنده بلکه به صورت جریانی از زنان رها مسئولیت‌های کلیدی و رهبری کننده رو با شایستگی به دست گرفتند. اما این تحول در اندیشه‌ها چه ارزش‌های نوین دیگه‌ای رو خلق کرد؟ بارزترین خصوصیات این زنان که تأثیر سازنده‌ای
بر محیط کار می‌گذاشت، مسئولیت پذیری، آموزش پذیری، وفاداری به نظم، قاطعیت چشمگیر و از همه مهمتر فداکاری و کیفیت‌های نوین انسانی بود. در این مسیر اونها قبل از هر چیز خودشون رو باور می‌کردند که انسان‌هایی آزاد و برابرند و برای مرد آفریده نشدند و به اون شناخته نمیشند و در تملک هیچ کس نیستند و مالک جسم، جان و عواطف خودشونند. و به این ترتیب اونها بر دنیای ضعیفگی، فعل‌پذیری و مسئولیت ناپذیری غلبه کردند و در هویت انسانی خودشون دوباره متولد شدند. اولین نشانه‌های این تولد برقراری مناسبات نوین بین زنان بود. اونها می‌دونستند که میبایست قبل از هر چیز زنان دوروبر خودشون رو دوست داشته باشند. در کار و مسئولیت به خصوص با احساس همبستگی عمل کنند و مهمتر از همه فرماندهی یکدیگر رو بپذیرند. همچنین باید از نقش این زنان در حفظ سلامت مناسبات زن و مرد یاد کنم، زیرا به این ترتیب بود که یک ارتش مختلط با مناسباتی پاک و انسانی و با توانمندی رزمی زیاد شکل گرفت که تحسین هر ناظر خارجی رو برمی‌انگیزه. و بالاخره یکی از بزرگترین دستاوردهای ما این بود که رهایی زنان بلافاصله تأثیر خودش رو در رهایی مردان و ارتقای توانایی‌های آنها بارز کرد. مردانی که به استقبال این تحول با تمام سختی‌هاش می‌رفتند و از همگامی در این مسیر، یعنی مسیر برابری، به خود می‌بالیدند. چرا که در دنیای تبعیض مردان هم اسیرند، اسیر خودکامگی و سلطه طلبی. و راستی مردی که انسانیت نزدیکترین انسان به خودش رو، یعنی مادرش، خواهرش و همسرش رو نفی میکنه، اگه نه اینه که قبل از هر چیز انسانیت خودش رو نفی میکنه. چگونه وجدان یک انسان میتونه چنین ستمی رو بپذیره؟ ولی حالا ما نسلی از مردان رو میدیدیم که در مسیر نفی ستم جنسی هویت انسانی از دست رفته خودشون رو باز می‌یافتند و با پذیرش رهبری زنان اوج آزادی و رهایی خودشون رو بارز می‌کردند. بله، ما شاهد تولد نسلی از زنان و مردان رها شده بودیم که نشانه‌های درخشانی از یک تحول فرخنده و بسیار مبارک در مناسبات انسانی بودند. نسلی که با اتکا به رهبری مسعود تونست جنبش رو در جاده تکامل و تعالی انسان فرسنگ‌ها به جلو پرتاب کنه. نسلی که البته تحت همین رهبری در جریان یک مقاومت فراگیر ضد ارتجاعی آبدیده شده بود و مهمترین ویژگیش این بود که در صحنه سیاسی به هیچ سازشی با مرتجعان تن نمیداد. نسلی که در 30 خرداد در برابر سرکوب آزادی‌ها به پا خواست و با نثار 100,000 شهید نشون داد که تا حقوق اساسی مردم ایران، یعنی آزادی و حاکمیت ملی و مردمی رو به دست نیاره، از پا نمی نشینه. نسلی که دجالگری آخوندها بر سر جنگ و صدور ارتجاع رو با کارزار عظیم و گسترده صلح در سطح داخلی و بین المللی در هم شکست و در به تنور جنگ خانمانسوز آخوندها رو گل گرفت. نسلی که با فداکاری و از خودگذشتگی افسون مذهبی و بساط دین فروشی آخوندها رو به هم ریخت و مقاومتی رو رقم زد که امروز به مثابه پاسخ دموکراتیک، ترقیخواه و مردمی
در برابر هیولای ارتجاع و به عنوان آنتیتز بنیادگرایی شناخته میشه. و در این مسیر بود که مجاهدان و رزماوران آزادی ایران زمین از همه چیزشون گذشتند. آری، از همه چیزشون گذشتند تا رهایی خلق و میهن محبوبشون رو تضمین کنند. اونها باید از هر گونه آلودگی و اندیشه های ارتجاع حاکم پاک و توهی شدند و باید برای زدودن اندیشه های مبتنی بر تبعیض جنسی و برای رهایی و مسئولیت پذیری زنان قیام می‌کردند و اونها آگاهانه این مسیر صعب اما شکوهمند رو انتخاب کردند و قله‌های شرف و انسانیت رو یکی بعد از دیگری فتح نمودند. و حالا اجازه بدین با توجه به فرصت کوتاهی که دارم مهمترین نکات کلیدی این تجربه رو خلاصه کنم. اول، ریشه‌کن شدن مناسبات مبتنی بر ستم جنسی در گروه اینه که زنان قبل از هر چیز با ورود به میدان مبارزه سیاسی و اجتماعی زمینه رو برای این تحول فراهم کنند. دوم، در همین راستا زنان میباید مسئولیت‌های رهبری کننده سیاسی و اجتماعی رو به دست بگیرند. علاوه بر این، در چارچوب جنبش برابری باید دست کم 50% مسئولیت‌های کلیدی در دست زنان باشه و با اجرای سیاست تبعیض مثبت طی یک دوران محرومیت تاریخی زنان جبران بشه. به این منظور سهمیه بندی به سود و حضور هرچه بیشتر زنان در مسئولیت اجتماعی امری فوق‌العاده ضروریه. روح، مضمون و شاخص چنین امتیازاتی در هر حال رهایی و مسئولیت پذیری هرچه بیشتر زن و مرد و نفی بهره کشی و ستم جنسیه. سوم، رهایی زن شرط رهایی مرده و باید به رهایی مرد هم بیانجامه. راه حل‌هایی که فقط میخواد جای زن و مرد رو با هم عوض کنه و به تضاد بین زن و مرد دامن میزنه به رهایی زنان هرگز منجر نخواهد شد. حالون که به دلیل ذات یگانه و انسانی زن و مرد چشمانداز برقراری یک مناسبات انسانی و تحقق برابری زن و مرد کاملا حقیقیه. چهارم، برخلاف مرتجعان زن ستیز باید بر این اصل تاکید کرد که حقوق زنان همان حقوق بشر است. پنجم، تضاد بین خانواده و مسئولیت اجتماعی و سیاسی یکی از جدی‌ترین مشکلات مشترک و فرساینده تمامی زنانه. ما بر این باوریم که بایستی حق انتخاب آزاد رو به تمام و کمال برای زنان به رسمیت شناخت، به خصوص برای زنان رزمنده و مبارزان جنبش برابری، تا در هر شرایط و هر موقعیتی که لازم باشه بتونن برای مسئولیت‌های سیاسی و اجتماعی خودشون اصالت و اولویت قائل بشند. اما اجازه بدین که در اینجا علاوه بر سیاست‌گذاری‌های پایه‌ای برای رفع ستم جنسی، اونچه که ضروریه یعنی حقوقی رو که در قانون، حقوق و آزادی‌هایی رو که در قانون برای زنان ما به رسمیت میشناسیم، در اینجا به اونها اشاره کنم. درست در نقطه مقابل خمینی که هیچ وقت حاضر نشد تا قبل از رسیدن به قدرت کمترین حقوق زنان رو به رسمیت بشناسه به طور مشخص، شما میدونید که در برنامه شورا و دولت موقت و در طرح مصوب شورای ملی مقاومت ایران آزادی‌ها و حقوق زنان طی مواد روشن و تصریح شده‌ای به رسمیت شناخته شده. به همین اساس اجازه بدین یک بار دیگه حقوق زنان رو که ما برای ایران آزاد فردا به رسمیت شناختیم در 14 ماده یادآور بشم. 1. حقوق اجتماعی، سیاسی، فرهنگی،
و اقتصادی زنان کاملاً مساوی با مردان خواهد بود. دو، زنان از حق فعالیت سیاسی و اجتماعی آزادانه، رفت و آمد و مسافرت بدون اجازه دیگری برخوردار خواهند بود. 3. تشکل‌های زنان به رسمیت شناخته می شود و سازمانیابی داوطلبانه آنان در سراسر کشور حمایت خواهد شد. 4. به منظور رفع نابرابری و ستم مضاعف برای زنان امتیازهای ویژه در زمینه‌های گوناگون اجتماعی، اداری و فرهنگی در نظر گرفته خواهد شد. 5. زنان از حق انتخاب کردن و انتخاب شدن در تمامی گزینش‌ها و انتخابات و شرکت در همه‌پرسی‌ها برخوردار خواهند بود. 6. زنان از حق اشتغال و انتخاب آزادانه شغل و حق تصدی هر مقام و منصب و شغل عمومی و دولتی و قضاوت در تمام مراجع دادرسی برخوردار خواهند بود. 7. تبعیض بین زن و مرد در استخدام و به هنگام اشتغال ممنوع خواهد بود. زنان و مردان برای کار مساوی مزد مساوی دریافت خواهند کرد و به طور یکسان از حقوق بازنشستگی و از کار افتادگی، دریافت حق اولاد و تأهل و بیمه بیکاری برخوردار خواهند گردید. 8. زنان از کلیه امکانات آموزشی، تحصیلی، ورزشی و هنری بدون تبعیض استفاده خواهند کرد و از حق شرکت در تمام مسابقات ورزشی و فعالیت‌های هنری برخوردار خواهند بود. 9. زنان در انتخاب لباس و پوشش خود کاملا آزاد خواهند بود. 9. زنان در انتخاب لباس و پوشش خود کاملا آزاد خواهند بود. 10. زنان در گزینش همسر، ازدواج و طلاق کاملا آزاد خواهند بود و حقوق برابر با مردان خواهند داشت. 11.
حقوقی در زمینه شهادت، ارث، ولایت و سرپرستی اطفال رفع خواهد شد. زنان بیوه و مطلقه و اطفال تحت سرپرستی آنها توسط نظام اجتماعی کشور مورد حمایت قرار خواهند گرفت. دوازده هر گونه بهره کشی جنسی از زن تحت هر عنوان ممنوع خواهد بود و از هر گونه اجبار و تحمیل به زن در زندگی خانوادگی و همچنین از ازدواج قبل از رسیدن به سن قانونی ممانعت می شود. 13 تعدد زوجات ممنوع است. دختر بچه ها قبل از رسیدن به سن قانونی ممانعت به عمل خواهد آمد و برای آنان امتیازات ویژه در زمینه آموزشی در نظر گرفته خواهد شد. هموطنان عزیزم، خانوم ها و آقایان، آنچه گفتم انتظارات بسیار طبیعی زنانه که قرن‌هاست نادیده گرفته شده و زنان برای دست یافتن به همینها، در واقع باید بگم همین حد اقل‌ها، تا الان سرکوب شدند. اینها خواست مشترک تمامی خواهران ما در سراسر جهانه. اما اونچه که در میهن من تفاوت داره اینه که مقاومت سترگ زنان ایران و رنج و خون ده‌ها هزار زن شهید و شکنجه شده به این کلمات مضمون و رنگی زیبا از شهامت، جدیت و عشق به زندگی و امید به سازندگی داده. زنانی که هرگز تحقیر آخوندها رو نپذیرفتند و در مقابل پاسداران نابرابری سرافرازانه قد برافراشتند. زنان و مادرانی که زندگی زناشویی رو به خاطر آزادی مردم و میهنشون رها کردند و برای تاریخی نامعلوم با جگرگوشگانشون، یعنی فرزندانشون، یعنی عزیزترین هاشون خداحافظی کردند. زنانی که در نبرد با مرتجعان زنستیز و ضد بشر پرفشارترین و بغرنجترین مسئولیت ها رو به عهده گرفتند. پس ای خواهرانم، زنانی که بر علیه نابرابری شوریده اید، و ای برادرانم، مردانی که انسان بودن رو بر امتیازات ویژه مرد سالاری ترجیح داده اید، شما رو به یاری مقاومت ما در برابر سیاه ترین استبداد مذهبی تاریخ فرا میخونم و از شما میخوام که دست در دست هم برای تشکیل جبهه مشترک ضد بنیادگرایی به تلاش برخیزید.
ستیز کمر به نابودی حقوق و آزادی‌های زنان بستند و حیثیت انسانی اونها رو لگدمال می‌کنند تا از این طریق پایه‌های حکومت استبدادی خودشون رو محکم کنند. اما باید خطاب به مرتجعین زن ستیز بگم که سخت در اشتباهید. شما هرگز به خواست خود نخواهید رسید. باشد که این وضعیت شما و این عاقبت شوم شما برای همه جهانیان هرچه سریعتر روشن بشه و اونها به چشم ببینن و شما موجب عبرت همه کسانی بشید که در فکر اسارت، سرکوب و تحمیق مردمند. اگر فکر میکنید که غیرت آزاد سیستن و آزاد اندیشیدن در جهان نابود شده و شما میتونین به اهدافتون برسین، باز هم باید بگم که سخت در اشتباهید. شما هرچه از تحقیر، ستم، سرکوب، شکنجه و کشتار در چنته داشتید علیه زن ایرانی به کار گرفتید، اما مطمئن باشید که ضربه مهلک رو از همون جایی خواهید خورد که اصلاً به حسابش نمیارید. ولی مطمئن باشید که به دست همین زنان آگاه، آزاد و رها بساط ستم شما در همه جا برچیده خواهد شد. آری، سرکوب شدگان امروز فاتحان فردایند. صدای آنان تا جاودان طنین خواهد داشت.